الان زهرا میره و همه چیزو میذاره کف دستم و رازم جلوی همه فاش میشه. مامان چی دربارم فکر میکنه؟ یاسر اگه بفهمه چی سرش میاد از چشم خاله ثریا هم میافتم و بابا با این درد از با در میاد. خدایا خواهش میکنم خودت آبروی منو حفظ کن. این بازی ها چیه سنم؟ چه بازی؟ همه پایین منتظرن، تو نشستی اینجا؟ بیا بریم پایین، زشت جلوی بزرگترا. این یعنی زهرا هنوز چیزی به کسی نگفته؟ من فقط اومدم که از سرویس استفاده کنم، همین. خب کارت تموم شد؟ آره. پس میشه بیای بریم، یه سری رسم و رسوم هست که باید انجامش بدی. چی؟ آره. رسمی که من باید انجام بدم؟ پس کی باید انجام بده؟ اصلا دلم نمیخواد همچین کاری کنم. چطوری میخوای این کارو نکنی؟ دومات که خواهر نداره، تو جاش باید این کارا رو بکنی. گفتم که من این کارو نمیکنم نداریم، زود باش بیا بریم پایین. یاسر! سنم عزیزم، نمیخوای اول مراسمو به جا بیاری؟ آره دقیقاً، این روزای خوش کمیابن. اگه تو امروز انجامش ندی، زهرا هم روز عروسی تو این کارو نمیکنه. تصمیم با خودت. حق با خواهر سمیراست. زود باش، بیا دیگه، یالا زود باش. سنم زود باش دیگه، منتظر چی هستی؟ نه وایسا. به چی دارین فکر میکنین؟ رسم آخره دیگه، بیشتر از این چیزی گیرت نمیادا؟ هر چی دلت میخواد با کلی پول ازش بگیر. چشم. لطفاً به هم 2000 روپیه بده. همش 2000 تا؟ خیلی کمه که داری جرزنی میکنی ها. نکنه تو و سعید شریکین که ملاحظه‌شو میکنی؟ آره یاسر، سنم و سعید شریک همن. بابت برادرت خیلی ممنونم. درست نمیگم سنم؟ اگه من بخوام هر چیزی که مال خودم رو بگیرم به تو هیچی نمیرسه. میتونی کفشی که تو دستت رو واسه خودت نگه داری، شاید لازمت شه. حداقل قبل از بذل و بخشش از صاحب کفش نظرش رو بپرس. هرچی نیاز داره الانم داره. نگاه کن، تو اونی هستی که روی زمین نشستی و کفش دستته. چه کاری ازم برمیاد؟ رسم دیگه.